سلام، وقت شما بخیر. به مجموعه خبری امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی اوروج خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها: دیدار نورالدین عزیزی وزیر صنعت و تجارت در جریان سفر به قزاقستان از چند منطقه مهم صنعتی، زراعتی و مرزی. نجات یک کودک توسط نیروهای امنیتی در پکتیا و آغاز مذاکرات میان چین و آمریکا در کره جنوبی. امروز پنجشنبه 8 ماه عقرب سال 1404 خورشیدی در ادامه مشروع خبرها: نورالدین عزیزی وزیر صنعت و تجارت در جریان سفر به قزاقستان به همراه معاون صدراعظم و وزیر اقتصاد ملی آن کشور از چند منطقه مهم صنعتی، زراعتی و مرزی قزاقستان دیدن کرد. وزارت صنعت و تجارت میگوید که نورالدین عزیزی در این بازدیدها همچنان با مقام‌های محلی و مسئولان سکتور خصوصی آن کشور گفتگو و دو طرف بر اهمیت تسریع روند ترانزیت و ساده‌سازی مراحل گمرکی برای تقویت تجارت منطقی و افزایش حجم تبادلات میان افغانستان، قزاقستان و سایر کشورهای آسیای مرکزی تاکید کردند. نورالدین عزیزی تاکید کرده که افغانستان می‌تواند با استفاده از تجارب قزاقستان در زراعت عصری، پروسس و بسته‌بندی محصولات زراعتی ظرفیت‌های مشابه را در داخل کشور ایجاد کند. وزارت امور داخله میگوید که نیروهای پلیس مبارزه با جرایم جنایی قومندانی امنیه ولایت پکتیا یک کودک 4 ساله را از چنگ آدمربایان نجات داده و به خانواده‌اش سپردند. این وزارت افزوده که کودک مذکوره توسط آدمربایان از ساحه پیرباغ شهر گردیز مرکز ولایت پکتیا ربوده شده بود. با گفته وزارت امور داخله در پیوند به این قضیه یک گروه مسلح 4 نفری همراه با 1 میل کلاشینکوف، 2 مخابره و برخی تجهیزات دیگر بازداشت شده است. در سال روان خورشیدی 1218 تن میوه گیلاس ولایت پنجشیر به ارزش 21,444,000 دلار آمریکایی به کشورهای خارجی صادر شد. این مقدار گیلاس از 350 هکتار باغ برداشت شد و به گونه میانگین هر کیلوی آن به قیمت 100 افغانی به فروش رسیده است. این محصول باغداران پنجشیر از طریق دهلیز هوایی به کشورهای ترکمنستان، قزاقستان، قرقیزستان، روسیه، چین و امارات متحده عربی صادر شده است. و در اخیر در بحبوحه تنش‌های فزاینده تجاری میان واشنگتن و بیجینگ، دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا و شی جین پینگ رئیس جمهور چین مذاکرات را در کره جنوبی آغاز کردند. بر اساس گزارش رویترز مذاکرات ترامپ و شی جین پینگ اکنون پشت درهای بسته در سوئیل پایتخت کره جنوبی ادامه دارد. گفتنی است که رهبران آمریکا و چین پس از 6 سال دیدار می‌کنند تا در مورد توافق احتمالی برای توقف جنگ تجاری میان دو اقتصاد بزرگ جهان گفتگو کنند. جهان سپاس از توجه و همراهیتان. برای تازه ترین های افغانستان، منطقه و جهان سری بزنید به صفحات اجتماعی ما در تلگرام، واتساپ و اکس.